سلام دوستان، کنم حالتون چطوره؟ به چنل من تشرش خیلی خوش اومدین. من امیرم با یه ویدیو چنجلی دیگه. امروز قراره درباره صحبت کنیم که چجوری صبح زود بیدار شیم، چجوری خوابمون رو تنظیم کنیم. پس تا آخر با من بمون، چون میخوام راهکاری بگم که واقعا به دردت میخوره. یه سوال دارم ازت، آخرین باری که صبح زود با حال خوب بیدار شدی کی بود؟ نه با زور آلارم، نه با دعوای مامان یا استرس مدرسه، باعث این که قراره یه روز خفن رو شروع کنی. بذار یه چیز خیلی ساده و راست بهت بگم، کسی که صبح زود از خواب بیدار نمیشه انگار هنوز خواب، حتی تو بیداریاش. آره، اون موقعی که همه هنوز تو خوابن، اونایی که دارن ساختن زندگی، اونا دنبال ساختن زندگی خودشون هستن، بیدارن و دارن حرکت میکنن. و اون یه ساعت اول صبح جادوییه که خیلی ازش میدن، فقط چون نمیتونن از تخت لعنتی دل بکنن. سوال اصلی اینه، چجوری از اون تخت لعنتی صبح دل بکنیم؟ مرحله بریم جلو. یک، مشکل بیدار شدن نیست، مشکل از بیدار شدن نیست، از خوابیدن درست شروع میشه. تو نمیتونی ساعت 2 شب بخوابی و توقع داشته باشی ساعت 6 صبح سرحال بیدار شی. مغزت ربات نیست، بدنت ماشین نیست، تو آدمی و آدم باید ریتم داشته باشه. و راه حل چیه؟ یه قانون طلایی داریم اینجا، ساعت خوابت رو ثابت کن، نه ساعت بیداری رو. این جمله رو یه بار دیگه ببینش، ساعت خواب رو ثابت کن، نه ساعت بیداری رو. هر شب یه ساعت مشخص بخواب، مثلا 11 شب نه بیشتر. حتی اگه خوابم نبودی برو توی تختت چراغا رو خاموش کن، گوشی رو بذار کنار. من اصلا کم کم میفهم که وقت خوابه. و اینکه 2، گوشی قاتل خوابه. ببین، صفحه موبایل قبل خواب مثل شیشه میمونه، ظاهر شفاف، اما از درون داره ذره ذره مغزتو خراب میکنه. اون نور آبی لعنتی باعث میشه ملاتونین ترشح نشه و مغزت فکر کنه که هنوز روزه. یه کار ساده بکن، 30 دقیقه قبل خواب گوشی رو خاموش بذار، روی حالت هواپیما بذارش توی اتاق دیگه مثلا. سخته آره، ولی اگه دنبال نظم و تغییری واقعی هستی باید این چیزا رو فدا کنی. آلارم رو دورتر بذار، صبح آلارم لعنتی رو میزنیم و دوباره میخوابیم. چرا؟ چون نزدیکمونه. آلارم رو بذار یه جای دور از اتاقت که مجبور بشی راه بری و اون راه رفتنه نصف مسیر بیدار شدنه. حتی میتونی آهنگ آلارم تو یه چیز انگیزش بذاری، نه چیز خسته کننده، یه چیزی که داد بزنه، مثلا بلند شو رفیق، زندگی منتظرته. 4، صبح برای خودت دوست داشتنی کن. اگه صبح بیدار میشی و قرار فقط بخوری و بخوابی و دعوا کنی بی هدف چرخی، معلومه که نمیخوای بیدار شی. اما اگه بدونی صبح که بیدار میشی قراره یه کاری کنی که حالتو خوب کنه، چی؟ مثلا یه لیوان آب یخ بخوری، یه موزیک بزنی، 5 دقیقه تمرین کشش کنی، یه جمله انگیزشی برای خود بنویسی، این مغزت شارژ مونه و کم کم بیدار شدن رو دوست داری. یادت باشه صبح زود فقط یه ساعت نیست، یه فرصتی برای اینکه جلو بیافتی، فرصتی برای اینکه خودتو پیدا کنی. وقتی همه خوابن تو داری خودتو میسازی، تو داری روی اون آینده کار میکنی که خیلی فقط خوابشو میبینن. زندگی تو با اینکه کی میخوای بخوای و چجور بیدار میشی بسازی، نه با یه برنامه عجیب غریب، نه با یه معجزه، فقط با همین قدم‌های کوچیک، یه خواب درست، یه گوشی خاموش، یه آلارم دور، یه صبح ساده و بهار. و کم کم روزای تو فرق میکنن و تو همون آدمی میشی که صبح از خواب میپره، چون میدونه زندگیش منتظرشه و برای همیشه. فشار میتونه لهت کنه یا میتونه ازت یه الماس بسازه، انتخاب